سلام دوستان، باز هم ما اومدیم، خسته نباشید. این دفعه درباره خودروی مزداتیری صحبت میخوام بکنم. ایراد این مزداتیری اینجوری بود که موقع حرکت میکرد به دنده 3 یا به 4 میرسید چراغ ایتیش روشن میشد و خودرو میرفت تو مود اضطراری. خب ما اومدیم ایرادگیری رو کردیم، دستگاه رو زدیم، دورش رو زدیم، اون چیزهایی که بحثش رو باید انجام بدیم سمت گیربکس اتومات که تشخیص درست اعمال بشه رو گیربکس انجام دادیم. حالا ببین میخوام بگم تشخیص چقدر دقیق، چقدر اصولی، زمان کم، مفید، عالی. نگاه کن، نرفتیم گیربکس رو بندازیم پایین چون ایراد رو میشناسیم. بهتون میگم نگاه کن، این که کاسات کاری ندارم. اینجا نگاه کن، میرالین اینجا رو زوم کن بگیره. نه اینو نگاه کن، اینو نگاه کن، این چقدر فیت کیپه. اینا پکینگه، اینا پکینگن. خب ببین تو جاش چقدر کیپه. این یکی رو نگاه کن، نگاه کن. حالا این یکی زیرش کنده شده. خب حالا منو بگی. میگم ایراد به این راحتی این شکلی چون ما درکی از گیربکس داریم میایم. هر کسی دیگه بود، اکثریت، نمیگم هر کسی دیگه، اکثریت بود گیربکس رو مینداختن پایین برای تعمیر گیربکس. حالا این در به پشت عوض میشه با قطعات دیگه‌اش، با صفحات دیگه‌اش هم نگاه کردم ضعیف بود. بعد دو داغون کنم ببینید. ضعیف بود، باید این داغون بشه، صفحاتش هم عوض بشه، باندش هم خوبه. اینم باندش. عمل ترمزگیری رو میکنه. آفرین. بذار رو این کاسه بذار. شماتیکش هم بگو. بذار من اینو بذار. نه ببین این شکلی کار میکنه. حالا دیگه میرالی گفتش به شما توضیح بدم. یه سرو داریم داخل گیربکس. خب نشون بده. این سرو نشون بده. اون گوشه است. با بیای تو ببین. بذار زوم کن. بذار وایسا. اونجا رو میبینی؟ آره. اون میاد بالا پیستونی. خب بیا بالا. اون پیستونی که موقعی که میاد بالا گیر میکنه به این باند و عمل ترمزگیری. عمل ترمزگیری چی رو؟ اینو ناخه اینجوری میچرخه. ببخشید. اینجوری میچرخه، ترمز میگیره. ببین مثل لنت ماشین میمونه. خب میرسه یه سوال بپرسم. به نظر علت خرابی این در پشت چی میتونه باشه؟ روغن دیر عوض کردن میتونه باشه. اصطلاحی که خود قطعه هم هست. کلا یعنی یه ایراد شایع زیاد خراب میشه. اونش هست، هم ایراد قطعه هم روغن یه مدت عوض میشه، روانکاریش گرفته میشه، حالت سماده پیدا میکنه و شروع میکنه قطعات خوردن. یه نکته خیلی مهم تو مزدا بهت میخوام بگم استثنایی. ببین این صحبتایی که من دارم به شما میکنم هر کدومش به پوله. می‌دونی چی میگم؟ یعنی یه کمکی دارم میکنم، یه حرفی میزنم واقعا مشتری رو داره جلو میندازه. یعنی اگه هزینه گیربکسی بود 2 برابر الا 3 برابر هزینه الان مشتری دارم انداختمش. اونم تشخیص خودمه. من اگه تشخیص بدم بگم گیربکست باشه دیگه مشتری نباید بگه چرا، چون من تشخیص دادم بگه آقا برای چی حالا این بزن در روی کار کرده اینا نداریم. یه ایراد دیگه هم منو بگی، ایراد دیگه هم بهش میگم. اینا هم اول ماژورشون خراب میشه. اول ماژور چیه؟ خنک کننده گیربکس اتومات شماست. کارش چیه؟ خودتون بهتون گفتم خنک کننده گیربکسه، روغن گیربکسه. یه دقیقه بیا اینجا میرالی بگیر. بیام رو ببینی حالا خراب بشه چی میشه؟ از زیر واسه نمیتونم. این قطعه رو می‌بینی؟ این قطعه رو باید عوض بشه. بعد از مثلا 100,000 110,000 کیلومتر اینو کار کرده عوض کن. حالا چرا میگم عوض کن؟ موقعی که اینا خراب میشن آب ورود میکنه به داخل گیربکس اتوماتیک. دشمن گیربکس اتوماتیک آبه. موقعی که آب میاد داخل گیربکس اتوماتیک، پشت این لنت ها رو می‌بینید؟ پشت اینا یک چسبی وجود داره که این لنت ها رو ثابت نگه داشته روی حالا پلیت، روی اون فلز. حالا اینا موقعی که آب میره داخلش این صفحات رو کلا میکنه. یعنی آب دشمن هر لنتیه. فرقی نمیکنه مزدا باشه یا ماشین دیگه، کلا آب وارد گیربکس بشه گیربکس مرخص میشه. چیزی که من متوجه شدم از حرفای شما اینه. آفرین. دوستانم دیگه حالا توجه کنن نکته‌ای که میگه واقعا علاوه هزینه خیلی خیلی جلو میندازه شما. ماجرا شاید هزینه‌ای نداشته باشه ولی عوضش نکنی گیربکس میندازه گردن. آفرین. یه دونه توی شبکه مناطو بود، یه دونه فیلم بود، یارو دنده عقب داشت میومد گردنه ها رو، بعد زیر کامنتش مزام بود. آفرین. کل کامنت زیرش نوشته بودن که
اینو نگاه کن سبقت میگیره، مغز نداره، فلان نداره، اینجوری‌ها نوشته بودن زیرش. من رفتم گفتم اون بنده خدا اول ماجوری سوراخ شده، آب وارد داخل گیربکس شده. شفت گیربکس اتوماتیک مزه یه شفت داره، از دنده 1 تا دنده 3 با اون شفت درگیر میشه، یعنی اون صفحاتش بریزه دیگه 1 تا 3 رو نداری. 4 هم که جون حرکت نداره تو گردن، مجبور دنده عقب بیاد دیگه. یعنی اونم یه نکته دیگه بود به شما گفتم. خب یه بار دیگه این ایراد اینو نشون بده. خودرو اینم بهت بگم، بذار یه بار دیگه ایرادشو بگم بعد نشون بدم. خودرو میرفت تو ایتی روشن میشد، دنده 1 میرفت، 2 میرفت تو 3 ایتی روشن میشد. خطای ضریب دندم داشت. دیگه وقت نشد توی ماشین فیلم بگیرم. آوردیم فقط گیربکس رو آوردیم پایین، موتور رو از درب پشت باز کردیم. یه جلو. ناکن اینو. حالا این یکی رو ناکن، این سالمه. میبینی؟ لقه نداره. این یکی که اصلا کلا کنده شده و رفته اون پایین، ناکن. خب حتما لایک کن، کامنت بذار، سابسکرایب هم انجام بده، پستم ارسال بده به دوستت، ارسال کن به دوستت که اونم 100% احتیاجش میشه به این سوالایی که گفتم، این مطالبی که صحبت کردم نیازش میشه. با تشکر. خدا نگهدار.